سلام دوستان، من منتظرم تا بقیه هم بیان، میلاد هم بیاد، یکی دیگه از اساتید هم بود که متاسفانه برنامهشون اجازه نداد که ما در خدمتشون باشیم. از اساتید بزرگ بودن. حالا امیدوارم که بعدا ما بتونیم که در خدمت ایشون باشیم. فقط یه چیزی رو اگه به من یاد بدید که کامنت ها رو چطوری میشه بست، من ازتون ممنون میشم. نمیدونم کامنت ها چجوری باید ببندم، ولی هیچ چیزایی رو هم نمیفهمم. الان 5-6 نفر اینجا درخواست دادن که الان اضافه بشن به این لایو. چرا اصلا؟ میلاد کجایی؟ لطفاً برسون خودتو. شروع کنیم دیگه کم کم. هستی نیستی؟ خب مثل اینکه مرسی. سلام میلاد. میلاد جان صدای منو میشنوی؟ میلاد سلام به همه دوستان. آره صدای تو رو من دارم. اگر صدای من رو داری بهم بگو لطفا. آره الان من صداتو دارم. تصویرت زیاد واضح نیست، البته ممکنه به خاطر اینترنت داغون من باشه، ولی حالا یواشاش بریم جلو شاید درست بشه. میلاد چهره نو مبارک. عادت داشتیم با سیویل ببینیم. مرسی. دارم باید تنگ شده میلاد، زودتر این فصل گرم تموم بشه، یا شما بیا پیش ما یا ما بیایم پیش شما. لعنتی فاصله از این موشک‌های جمهوری اسلامی هم بیشتره. این میری تموم نمیشه. الان میخوای ما رو مثل خورما بپذیره؟ آره مثل خودم دیگه خیلی گرم شده خیلی، ولی خوبه. یه چیز جالب بگم، حالا تو بچه‌ها یواشاش اضافه بشن دیگه. چند دقیقه صبر میکنم اگه موافق باشی. تصویر شما الان کامل واضح دارمش. داشتم تو این کتابایی که میخوندم یک جای گزارش بود از وضعیت جسمی دکتر مصدق و نوشته شده بود ایشون چون از سنین جوانی اینها دچار زخم معده و این چیزا میشه، این ضعف و این ناراحتی همیشه باش میمونه و دلیل بسیاری ضعفاش توی دادگاه ها و وقتی که عصبی میشد اینها همین بود. واقعا باور نمیشه میلاد این چند روز به خاطر استرس این ماجرای لایو و این مسئله و این چرندیاتی که این حجمه بی‌سابقه بود واقعا امسال درباره کودتای 28 مرداد،
و حالا به هم ریختن این برنامه غذایی اینها معده‌ام تبدیل به بشکه اسید شده، یعنی همینطوری داره میسوزونه و الان دارم میفهمم که وقتی که یک نفر توی سیاست باشه، رئیس دولت هم باشه، با بریتانیا و روسیه هم در حال جنگ و نبرد باشه، با استبداد هم در حال نبرد باشه، با حماقت و ارتجاع هم در حال نبرد باشه و ببین این دکتر مصدق دیگه چی میکشیده اون، یعنی این یه کوچولو درد و این کوچولو سوزش که ما رو از پا انداخته، ببین دیگه برای اون چی بوده. واقعا خیلی سخته سرکله زدن با حماقت دقیقاً و اصلا دقیقا نه در معنای اینکه حالا ما میفهمیم کسی دیگه نمیفهمه یا حرفی که ما میزنیم درسته بقیه چرا میگن یا حالا هر چیز دیگری، ولی به این معنا که توی معنی کانتی ماجرا خیلی فرق هست بین ندونستن، بین نادانی با حماقت. این دکتر نیکفر خیلی قشنگ اینو توضیح میده، فرق نادانی و حماقت. و دیگه چند تاش دیگه واقعا نماد آموزشی اصلا این حماقته بود، یعنی خودتو اصلا کر و کور بکنی و روی لجبازی، اونم کسایی که مثلا مدرک دکترا با خودشون یدک میکشن و خیلی تو رسانه ها صاحب اسم و رسم هستن، چقدر دروغ‌هایی گفتن. یعنی من یکی از اینها رو یادمه، من اون موقع سن و سالی نداشتم، دانشجو بودم، اگه خودت هم احتمالاً موقع بودی توی دانشگاه تهران و توی پلی‌تکنیک، یادمه یه بار دکتر فریبرز رئیس‌دانه یعنی علنا توی روی طرف گفت تو داری دروغ میگی و اینجا رفرنساش هست و میتونی بری بخونی. باز طرف بعد از این همه سال دوباره داره میاد همون دروغا رو تکرار میکنه. اینجا دیگه نمیتونی بگی نادانی، اینجا دیگه به نظرم صحبت حماقت. حالا ببخشید من این صحبت رو فقط کردم تو فرصت باشه بچه‌ها اضافه بشن. البته من تنظیم کردم که این حتما سیو بشه. حالا از چند نفرم خواهش کردم که ذخیره‌اش بکنم. من یه معرفی بکنم، دوست عزیز من آقای میلاد کریمی، دانشجوی دکترای تاریخ، حالا خودشون رو بهتر معرفی میکنن، یکی از کسانی هستن که واقعا وقتی باشه صحبت میکنم هم خیلی ازشون یاد میگیرم. معمولا وقتی که پیششم یه دفتر و کاغذ دستمه، چون خیلی تسلطش روی تاریخ و دانشش توی تاریخ از من بیشتره و واقعا خونده به شکل استثنایی و بینارشته‌ای هم خونده. اینطوری نبوده فقط تاریخ رو به این شکل یاد بگیره که نمیدونم در تاریخ فلان تولد فلانی بود و در تاریخ فلانی هم، که واقعا یه رویکرد بینارشته‌ای داشته، خونده، مطالعه کرده، سالها ساله. الان که به صورت آکادمیک در مقطع دکترا داره تاریخ رو میخونه و واقعا خیلی خوشحال شدم روزی که شنیدم که همون اون موقع شروع کرد مقطع دکترا رو، چون واقعا خیلی ما اصرار میکردیم که بخون و خودش زیاد تمایلی نداشت، ولی وقتی شروع شد من واقعا خوشحال شدم. امیدوارم ادامه پیدا بکنه کاراش. ازشون خواهش کردم که بیان. قربون شما. همیشه هم دوستان آکادمیک ما فرقی نداره، یعنی الان اینو به عنوان فقط به عنوان توضیح کلمه آکادمیک رو استفاده کنم. کسانی که در آکادمی هستن به حق البته خودشون رو میسنجن با اساتید بزرگی که هستن، با نامآورانی که هستن، با کسانی که دود چراغ خوردن و زحمت کشیدن، عمرشون رو گذاشتن، امثال لطفی ها، عنایت ها، امثال نیکفرها، وهابی ها و غیره و غیره، دکتر زرافشان و همه اون کسایی که من نمیشناسم تو حوزه های مختلف. اینا نمیان مقایسه میکنن خودشونو با اونها و میگن خب ما بیایم چی بگیم، در صورتی که جنگ، نبرد دقیقاً توی ساده ترین چیزهاست، توی بدیهی ترین چیزهاست که ما فکر میکنیم که همه میدونن و دقیقاً اشتباه اینه و همه نمیدونن و خیلی سخته دیگه طرف توی پوزیشن دکترا، توی پوزیشن کسی که بالاخره مسلط به علم میاد و میخواد صحبت کنه به زبان دیگه پایین ترین جایی که ممکنه و خب مجبور خودش رو فدا کنه دیگه. خیلی این شجاعت رو نداره. من واقعا خواهش کردم از میلاد که بیاد قبول بکنه با اصرار، خیلی هم دوست نداشت این کارو بکنه. امیدوارم که شروعی بشه. من خیلی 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 اصرار دارم راجع به موضوعی خیلی مهمتر از این صحبت بکنیم. همین قول رو از میلاد گرفتم و هم از کسان دیگه و اون راجع به جنبش مشروطه است با تمام معادله‌ای که ما داریم. دیگه ساعت تقریبا 9:15 شد دیگه. حالا هر کسی که می‌خواست بیاد اومد و هر کسی هم که دیگه نمیخواد نمیاد.
میلاد جان شما هم یه صحبتی داشته باشه دیگه شروع کنیم که بتونیم زود جمع شیم. مرسی آبا جان، مرسی. منم به تو به همه دوستانی که اینجا هستن سلام دارم، تشکر میکنم که این لطف من کردی. کلی الان من خجالت دادی، واقعا شایسته این حرفا، حتی نزدیک به این حرفا هم نیستم، به ویژه در علمی مثل تاریخ که در حقیقت اینو بدون هیچ گونه شکست نفسی و فروتنی مازادی بخوام عرض کنم، هر چقدر آدم بیشتر توش میره جلو، نه که من خیلی رفته باشم جلو، واضحا منظورم این نیست، ولی هی بیشتر متوجه میشی که چقدر پیچیده است، چقدر سخته و چقدر آدم هیچ چیزی نمیدونه و عرصه گشوده است. منتها در این گشودگی عرصه ها هم به هر ترتیب ما با در حقیقت وضعیتی مواجه هستیم در دوران فعلی که همونطور که خودت هم جان به درستی اشاره کردی، بر سر بدیهی ترین چیزها باید ساعتها ایستاد و چاره هم جز نیست. اگر موافقی بریم که دیگه شروع کنیم. باش، اگر اجازه بدی من یه صحبت کوچولی بکنم و دیگه بخش بزرگی از این صحبت کوتاهی که دارم تکراری باشه، ولی حداقل به لحاظ خودم فکر می‌کنم مهمه و همیشه هم سعی می‌کنم تکرارش بکنم. ببینید یه سری کلیدواژه هستن، خودتون هم میتونید راجعش تحقیق کنید، بخونید. البته بچه‌های علوم اجتماعی، کسانی که تئوری سیاسی میخونن و غیره و غیره، قطعا صلاحیتشون برای صحبت کردن در این زمینه بیشتر از منه و کاش اونها شروع کنن و ما هم یاد بگیریم. ببخشید من پاتو کفش میکنم. ما چیزی داریم به اسم دوران مدرن، دوران جدید، عصر جدید، و چیزی داریم به اسم دوران مدرن که این دوتا با هم دیگه متفاوتن. حالا یه زمانی حتما من سعی میکنم کسانی رو بیارم، اساتید رو بیارم، راجع به این قضیه حتما صحبت بکنیم، خود من هم یاد بگیرم. یکی از ویژگی‌های اصلی این عصر جدید و دوران جدید مسئله زمانمندیه. المان‌های دیگه هم داره ولی خب این یک فاکتور مهمشه. ما در این دوران نسبت به زمان دچار اضطرابیم. الان مخصوصا الان دیگه سیل اخبار، این شبکه‌های اجتماعی، حالا درست جمهوری اسلامی رو فیلتر میکنه با اینها، ولی خب به هر حال مردم با فیلتر شکن اینا وصل میشن. ولی نه فقط اخبار ایران و جهان که حتی کسب خبر از نزدیکانمون، همکارانمون، کسانی که میشناسیم تو این گروه ها هستن، این هجوم میاره. انگار هر لحظه که ما نیستیم یه چیزای بزرگی رو داریم از دست میدیم و انگار داریم از سلسله روایت جا میمونیم. همه دارن تون میدونن. یه جوری من تشبیهش میکنم به ایستگاه مترو دروازه دولت و پیش شمرون. حتی کسانی که کاری ندارن اونجا جبگی میشن و شروع میکنن دویدن، یا اگر ندارن سعی میکنن تون راه برن. اصلا اونجا انگار همین باید بدوی. خب یعنی من یادمه که واقعا اولین بارات خیلی تعجب کردم، همه میدویدن، منم میدویدم چون فکر می‌کردم بمبی چیزی گذاشتن لوله ترکیده. بعد فهمیدم نه، کلا اینجوری باید بدوی. خب این زمان داره فشار میاره. مثل سابق نیست که تو کشاورز بودی، برف میومد در فصل پاییز و زمستان، دیگه ساعت‌ها از پنجره میشه بیرون رو نگاه میکرد طرف و زمان باش کند بود، مفهومی نداشت اون شکل، یعنی حرکتی به اون شکل نداشت. ولی ما الان دیگه اونجوری نیستیم. در کنار این بشر اسطوره رو ساخت چون داشت دیوونه میشد. من اینو قبلا هم گفتم، میومدن نگاه میکردن، سائقه میزد، درختان عظیم نصف میشدن، آتش میگرفتن، توضیحی براش نداشت این چیه. مجبور بودن برای اینکه این چیزا رو نمیفهمن درست بکنن، یه روایتای درست بکنن، یه داستانا درست کنن. اون یکی میگفت زئوس، نمیدونم داره سیگارش روشن میکنه، جرقه فندکش خورد مثلا همه جا چیز شد. اون یکی میگفت نه خدای فلان زیر دریا داره چکش میزنه، چکش از دستش افتاد مثلا زمین لرزه شد. و درست کردن دیگه روح قبیله، روح جنگل، روح طبیعت. همینطوری پیشرفته تر هم شد، ادیان ساخته شد. دوره سرمایه‌داری اینا ریخت به هم دیگه. مارکس یک تکه بسیار درخشان در کتاب گرونریسون ابتداش داره درباره هنر و صحبت می‌کنه که تو دوران سرمایه‌داری با این کوره‌های عظیم ذوب فلز، با این نیروگاه‌های برق، با این نمیدونم شبکه‌های ریلی، با صنایع چاپ فلان با کتابت خدای رعد و برق و خدای نمیدونم آهنگری و این چیزها دیگه معنی نداره. ولی میگه که خب ما علاقه داریم مثلا به
نمایشنامه های دوران یونان، دوران باستان دیگه خنده داره دیگه. خب مثلا نگاه میکنی نمیدونم جنگ دو تا شهر یا دو تا قبیله است، بعد نمیدونم زن زئوس میاد میزنه با نیزه خدای جنگ رو زخمی میکنه، دختر زئوس میاد اینو پانسمان میکنه، اون خدا میاد نمیدونم همسر اینو فریب میده، این بچه اونو میدزده. یه سری جوک دیگه الان نگاه بکنه خنده میگه، ولی ما همچنان اگه بریم بشینیم پایین نمایشنامه و جواب میده. خب اینا کودکی بشر بود، کودکی بشر هم براش جذابه. ما تو یادمون نره بشر دیگه به دوران کودکی خودش بر نمیگرده. ولی یه سری تبعات تاریخی روانی با ما مون. من بازم عذرخواهی میکنم، این اصلا حیطه تخصصی و تسلط من نیست، من فقط دارم بهش اشاره میکنم. اگر به هر حال دوستانی صاحب نظر هستن ببخشید که من دارم خودم کفش میکنم. به هر حال نظر تاریخی و روانی توی ما مونده. ما هنوز یه کرنش‌هایی میکنیم در مقابل چیزهایی که برامون عجیبه، سترگ رازوارگی داره. و توی عصر سرمایه‌داری و مصرف و رسانه حالا دیگه مثلا خواننده و بازیگر و ورزشکار جای اون خدایان و جای اون اسطورا رو میگیرن. توی کنسرت مایکل جکسون آدم قش میکنن، مثلا دست میبرن. یه زمانی مثلا برای حکام خاورمیانه هم اینطوری بود، وقتی میمردن تو مجلس ختمشون آدما قش میکردن، نمیدونم رو دست میبردنشون این ور اون ور. بعد به طرفی که خب مثلا تو چرا الان داری قش میکنی اینجا، چیز خاصی نداره بده دیگه، میگه خواننده است و اینم خب تحت تاثیر قرار گرفته قش کرد. ولی خب چیز عجیبیه دیگه، این مونده. خب و باز اینم تغییر کرده. جوزف کمبل اینا خیلی خوب تو کتاب قدرت توصیه توضیح میده. ما تو دوره بعدی سلبریتی ها رو داریم، یارو n میلیون طرفدار داره و این عدد n، اون عدد فالوور، اون عدد لایک انگار داره همون جایگاه خدایی رو به طرف میده. و حالا دلیلش هم نگاه میکنه خنده داره. یکی باسنش بزرگه، یکی ممش بزرگه، یکی بازوش کلفته، یکی ماشینش گنده است، یکی نمیدونم حالا هر چی هست، ولی عدده یه چیزی بهش میده که شروع میکنن آدم‌ها ازش تقلید کردن. و ما عیناً این رو تو مسائل سیاسی، تو مسائل اجتماعی، تو مسائل فرهنگیمون هم داریم. خب حالا من اشاره میکنم دوباره به همون زمانمندیه. شما وقتی میخوای یه چیزی رو بدونی، مخصوصا الان که همه چیز بینارشته‌ای شده و منابع گسترده است، باید وقت بذاری، باید عمر بذاری، باید درنگ کنی. وقتی همه دارن میدونن تو باید صبر بکنی، فکر بکنی، سوال بکنی، نقد بکنی، نقد بشی. ولی دیگه الان وقتش نیست، اون استراب زمانه هست. ناچار میای یه دونه از اینا سلبریتی رو پیدا میکنی که جایگاه هم اسطوره رو گرفتن و اون میشه مرجع تقلید، اون میشه خدا و تو میشه بنده. اون باید جواب همه سوالا رو بده. 28 مرداد کودتا بود یا نبود؟ ما شکممون بخواد فلان چیز بشه، فلان چیزو بخوریم یا نخوریم؟ فلانی آدم خوبی بود یا نبود؟ رأی بدهیم یا رأی ندهیم؟ جواب همه اینا این میشه که فلان سلبریتی اینو گفت. حالا هر کی میره کی بر خوش پیدا میکنه. بعضی هم که خلاف جریان میرن یکی رو پیدا میکنن که مثلا کمتر آدمو بشناسن، خوب نظر اونو چیز میکنن. ولی این مناسبات خدایگان و بنده هست. بس همه بدتر این رابطه دو طرفه میشه. یعنی از یه جای دیگه معلوم نیست خدای افسار انداخته رو گردن بنداش داره میکشه یا بنده افسار انداخته رو گردن خدای داره میکشه. طرف میاد یه چیزی مینویسه، یه دفعه 5 تا فالوورش رفت، میگه ای بابا پس من برم برعکسشو بگم تا دوباره اونا رو جذب بکنم. همین اتفاق ممکنه تو این گروه‌های سایبری بیفته. تو توییتر مثلا می‌بینیم یه چیزی می‌نویسه حمله میکنن، بنابراین اگه بخوای حمله نکنن مجبور چیزی بنویسی که اونا می‌نویسن. اینجا دیگه معلوم نیست دیگه کدوم خداست کدوم بنده است. دو طرف همدیگه رو با هم میکشن. الان وضعیت خیلی پیچیده است توی علوم مختلف، توی روانشناسی، جامعه شناسی، زبان شناسی. اینا همه این هیتایی که میاد وسط دیگه طرف اصلا گیج میشه، واقعا نمیدونه باید چیکار کنه. حتی میان سوال میکنن میگه من چه کتابی باید بخونم. دیگه مسئله این نیست که من مثلا چرا کتاب بخونم یا نخونم، یا من نمیدونم چرا میتوانم کتاب بخونم یا نمیتونم، یا مطالعه بکنم یا خوابم میگیره. الان اصلا سوال این طرف اینه که چی بخونیم. یعنی مثل سابق نیست 6 جلد کتاب باشه، یکیش در کتابخانه بغداد، یکیش در کتابخانه قونیه، یکیش در کتابخانه فلان. بعد تو باید به شطور بری حالا آیا پیدا کنی نکنی، یه پادشاهی بیاد پولی بده بگی برید کتابت کنید نسخه از روم بنویسید. نه، هست کتابا هست، ولی سوال آدما اینه که ما چی بخونیم. برای اینکه همه میخوان از مسئولیت تفکر فرار کنن. من تو اون هایلایت روشنگری چیست به نقل از کانت اینو توضیح دادم. البته خب درس گفتارهایی بود از بزرگان دیگه، من فقط اشاره بهش کردم. نباید بنده بود و باید بندیشیدن خطر کرد. سخت، هزینه داره. این درنگ باعث میشه که از
ضرب آهنگ تندی که توی شبکه‌های اجتماعی و در محیط پیرامونی هست جا بمونی، ولی در نهایت چاره این نیست، چون سیاست روابط استادیومی نیست. اونجا میری دو تا شیپور میگیری، پرچم تکون میدی، یا استقلال یا پرسپولیس یا تراکتور یا سپاهان یا این یا ملوان یا اون یا اون، و تو سیاست این نیست. ولی عملا میبینیم که در اثر همین سیاست سلبریتی پروری و همین میل به کرنشه، همین مناسبات حاکم شده. ایمان جای عقل میگیره، اونجا دیگه استدلال فایده نداره، طرف فقط میریزن تو کامنت ها، آدم پاره میکنه. اینا فرق با اونایی که چه میدونم میریختن زیر صفحه داور فلان بازیکن با فلان بازیکن، یا نمیدونم مجری فلانی یا فلان بازیگر پر و انبوه کامنت تولید میکردن، چرند و پرند به هم دیگه میگفتن. فرق نداره، الان هم مناسبات همونه. فلانی گفته است این کودتاست، پس هر کس که میگه کودتا نیست غلط، یا فلانی میگه این کودتا نیست، پس هر کس که گفته کودتا غلط کرده. و فقط کاش به غلط کردن راضی میشن. فحش انواع اقسام چیزا، اتهام، نمیدونم، باور نمیکنه. شاید من مثلا ساعت‌ها پیام گرفته بودم، طرف دیگه هیچی نداشت بگه، داشتیم در مورد مصدق، فاطمی، این صحبت می‌کردیم، گیر داد به سیبیلای من. به تو سیبیلت اینه اون. خب به تو چه؟ سیبیل من الله هر چیز، ریش من هر چیز. اصلا فرض کن من اصلا پاس مادرزاد، اصلا یه دونه مو، یه دونه موجو، یه دونه ابروام نشد. خب به حرف گوش کن، به منطق ارائه شده گوش کن. و من واقعا خواستم این هشدار رو بدم. ببینید واقعا اگر فکر نکنید به جاتون فکر میکنن، و اون کسانی که به جاتون فکر میکنن بر مبنای منافع خودشون فکر میکنن، نه منافع شما. منافع شما با اون کسی که 1 میلیون، 100 میلیون، 10 میلیون، 100,000 نفر فالوور داره شاید فرق کنه. شاید من نوعی دنبال یک چیزی باشم که شما دنبال اون نیستید. شما نباید برای من توپ بزنید که من به اون منافع برسم. شما باید فکر منافع خودتون باشید. شما باید ببینید توی جامعه چه کسی هم منفعت با شماست، هم طبقه با شماست. میهن خودتون رو باید بشناسین، مسائل جمعی خودتون باید بشناسید، سوال باید داشته باشید و شروع کنید از منافع خودتون، از حقوق انسانی خودتون دفاع بکنید و این مسئولیت رو ندین به عهده ایکس و ایگرگ و زد که اونا بیان بر مبنای اینکه حالا فلان رانت نفتی رو دارن، یه طرف علیه ملی شدن صنعت نفت میگه، خودش تو نشریات نفتیه، طرف علیه دولت احمدی‌نژاد صحبت میکنه، خودش مشاور اقتصادیش بوده، طرف علیه مسکن مهر صحبت میکنه، خودش توی قراردادها بوده و اینا اسماش هست، همه جا هم گفته میشه. ولی خب توی فضای آکادمی و مسائل سیاسی که میرسه آدم خجالت میکشه. میگه خب تو اگر علیه نفت صحبت میکنی، خب خودت راندخور نفتی. تو اگر علیه مصدق صحبت میکنی، علیه جمهوری اسلامی صحبت میکنی که خودت که راندخور همین الان این دولتی. پس ببینید خیلی مراقب باید بود که منفعت اون آدمی که در حرف میزنه کجاست و منفعت من نوعی که دارم گوش میکنم و با این ارتباط برقرار کردم کجاست. ببخشید طول کشید، ولی فکر کردم مسئله مهمیه و باید گفته بشه. من الان از میلاد عزیز درخواست میکنم صحبت خوش شروع بکنه. یه اندک صحبتایی هم من دارم که توی بخش دوم میگم. ببخشیدم سرتون درد بودم. میلاد جان شرمنده که معطل شدی، عذرخواهی میکنم. مرسی آقا جان، مرسی. فقط لطفاً به هم بگو صدای من خوب هست یا نه؟ صدا کاملا واضحه. مرسی متشکرم. خب قبل از اینکه در حقیقت بخوام بحث اصلی که پیرامون مسئله مصدق و کودتای 28 مرداد و اینکه چرا به نظر من و خیلی های دیگه بهش گفته میشه کودتا صحبت کنم و یک مختصر بحثی رو در حقیقت چند دقیقه ارائه کنم، چند نکته به ذهنم میرسه که باید فکر میکنم اینها رو باید در نظر گرفت. ببینید اساساً در هر روایت تاریخی، یعنی هر نوع پرداختن به یک رخداد تاریخی، به یک واقعه تاریخی، رویداد تاریخی، ما در 2 سطح میشه با اون رخداد مواجه شد. یکی در حقیقت جمع‌آوری اسناد، مدارک، کار فکتوال، کار در حقیقت اسناد و مدارک سخت افزاری، جمع‌آوری داده هستش و در سطح دوم در حقیقت معنابخشی به اونهاست. به عنوان مثال اگر در سال 1945 میلادی ایالات متحده بر روی ژاپن بمب اتم میندازه، خب معنیش چیه؟ حالا این یه فکته، ولی اینکه چه معانی رو به دنبال داره جایی که میشه بر سرش بحث کرد و ورود کرد و اساساً نقطه شکلگیری
امر تاریخ نگارانه یا روایت تاریخی درست در همینجاست. منتها بین این دو سطح یک نسبتی برقراره. نمیشه هر کدوم ساز خودشون رو بزنن، یکی بره اینور یکی بره اونور. آن معنابخشی به رخ داد باید یک پایه های مادی عینی و در حقیقت انضمامی رو داشته باشه. نمیشه ما بگیم که انداختن بمب اتم بر روی ژاپن به خاطر این بود که دولت ایالات متحده برای مردم تحت ستم ژاپن دلش سوخته بود مثلا. این تضاد ذاتی و ماهوی داره و اساسا هیچ گونه معنایی نداره. در حقیقت از این منظر هر ادعایی که مطرح میشه باید ادله و در حقیقت شواهدی برای اثبات اون به دست داده بشه. نمیشه که یک نفر بیاد بگه که چون در سال 1960 فلان در یک گوشه در امریکای جنوبی مثلا یا در قاره افریقا رخدادی اتفاق افتاده، پس لزوماً مشابه اون در ایران هم اتفاق بیفته. باید نشانه‌هاش رو شناسایی کرد، باید استدلال کرد که چه شباهت‌ها، چه وجوه شباهت و افتراقی بین اینها هست و الی آخر. از این منظر من در حقیقت خواستم وارد بحث در حقیقت روایت سرنگونی دولت قانونی دموکراتیک و ملی دکتر مصدق بشم. من روی این صفت یا ویژگی تأکید مشخصی دارم. قانونی از این منظر که بنابر نص قانون اساسی اون دوره و متمم قانون اساسی مشروطه که اصلا باید بهش میگیم متمم دیگه، اون دولت قانونی بود و در 28 مرداد سال 1332 به شکلی غیر قانونی سرنگون شد. میگیم دموکراتیک بر این مبنا که یک بر پایه روندهای دموکراتیک نهادینه شده در کشور به قدرت رسیده بود و بر پایه روندهای دموکراتیک خودش رو حفظ کرده بود و بر پایه خواست عمومی قسمی سیاست ورزی دموکراتیک حتی میشه گفت مستقیم شاید به حیات خودش داشت در حقیقت ادامه میداد. و وجه سوم صفت ملی در دو سطح میشه در حقیقت بهش اشاره کرد. یکی از منظر فراگیری نهضت ملی بود که در حقیقت دولت مصدق برخواسته از اون نهضت بود، برخلاف روایت هایی که خیلی هم غالبه توی اکثر کتاب هایی که حالا هست وجود داره. ما با یک روایت دولت گرایانه اونا مواجه هستیم. من قبلتر توی همین صفحه در موردش چیزهایی نوشتم، اشاره کردم که در دسترس هست. منتها ما یعنی مسیر رو نباید برعکس بریم، نباید از زاویه برعکس به این ماجرا نگاه کنیم. این دولت مصدق نبود که در نهضت ملی رو خلق کرد، بلکه مصدق خلق شده و زاده نهضتی بود که پیش از اون وجود داشت. از سالهای دهه 20 از بعد از 1320 و سقوط رضا شاه و ورود نیروهای متفقین به ایران و اشغال کشور، این نهضت بنا به دلایل متعدد شکل گرفته بود که اینجا نمیخوام بهش بپردازم چون از موضوع اصلی بحث دور میشیم. قبلتر در صفحه‌ام نوشتم و در دسترس دوستانی که مایل هستن هست. پس وجه ملی بودن یا ویژگی ملی بودن یک معطوف به فراگیر بودن این در حقیقت نهضت بود که مصدق هم برآیند اون نهضت بود و یک معنا بیان سیاسی یا بیان تجسد یافته سیاسی اون در حقیقت نهضت بود. و دو اینکه از منظر حقوق ملی، نه فقط منافع ملی، ما اینکه فقط بگیم بحث منافع ملی توی این گفتارهایی که حالا بهشون خواهیم پرداخت اندکی بعدتر، شما باید
با تکرار یک کلیدواژه مواجه هستید. منافع ملی، منافع ملی، منافع ملی، بدون اینکه هیچ توضیحی داده بشه. منافع ملی برای کی؟ برای چه کسانی؟ بحث اون در واقع هسته مرکزی، اون بنیان چیزی که نهضت ملی رو و به طبع اون مصدق رو اساساً بهش معنا میده و اون رو در یک پیوستار تاریخی قرار میده و در واقع نسبت روشنی میان اون و جنبش مشروطه برقرار میکنه. بحث حقوق ملیه، نه تنها منافع ملی. حقوق ملی تک تک شهروندان ایران مساوی شهروندان ذی‌حق صاحب حق، نه توده های حکومت شونده بدون حق، چیزی که اساساً مشروطیت در این اساس پدید اومد. حالا وارد اون بحث نمیشه. بعد تقدیر اینو من در حقیقت عنوان مقدمه عرض کردم. خیلی خلاصه خدمتتون عرض کنم که یک روند زمانی رو در حقیقت در 6 اردیبهشت 1330 به پیشنهاد جمال نماینده مجلس که در حقیقت نزدیکان سید زیادین طباطبا، یکی از بدنامترین سیاستمداران تاریخ معاصر بود و امر پنهان و نزدیکی امامی به انگلستان امر پنهانی نبود، به پیشنهاد او به نخست وزیری رسید. این هم از طنز تاریخه. چرا جمال امامی این پیشنهاد رو میده به مصدق؟ به این دلیل ساده خیلی کوتاه عرض میکنم که مصدق پیش از اون 2 بار پیشنهاد نخست وزیری رو رد کرده بود و همزمانی که اون جلسه در مجلس 16 در واقع منعقد شده بود برای انتخاب نخست وزیر جدید، سید ضیا در کاخ شاه حضور داشت و در حقیقت منتظر بر اساس رویه مجلس رأی تمایل رو مبنای رأی مجلس توشیح کنه. در حقیقت مثل روندی که بالا هست دیگه. میلاد جان عذرخواهی میکنم، ببخشید. جانم. ببین من کیفیت صدا و تصویر رو خیلی پایین دارم، اینترنت ظاهرا قطع و وصل میشه. حالا نمیدونم مشکل منه یا بقیه، ولی فکر میکنم از اینترنتت باشه. اگر بدون فیلتر شکن وصل شدی به اینستاگرام، فکر میکنم که فیلتر شکن تو وصل کنی بهتر باشه، چون مسائلی که داری مطرح میکنی فوق العاده مهمه. بعد اون تاریخ‌ها با اینا تو این جهشو شنیده نمیشه و میپره و از دست میره. ببخشید حرفاتو قطع کردم و سر رشته حرفت از دست در نرفت. خب پس نه خواهش میکنم، پس من میرم و برمیگردم. باش یه دونه وی پی ان رو بزن، با این اینترنت اینا نمیشه کاری کرد. ببخشید دیگه، این اوضاع اینترنت داغون ماست. همه جای جهان سرعت اینترنت همینطوری داره میره بالا، ولی ما برای انجام ساده ترین کارها باید بشینیم دنبال فیلتر شکن وی پی ان.